توی شب سرد ماه نوامبر در تورنتو، تس رفت بیرون تا با دوستاش کمی برقصه و مست کنه و حسابی خوش بگذرونه. ولی بعدش دیگه جواب هیچ کسو نداد. اولش به نظر میرسید که یک زن جوون بعد از یه شب خوشگذرونی مسیر خونه رو گم کرده یا خواسته یه ذره می تایم داشته باشه برای خودش. اما چیزی که بعدتر اتفاق افتاد نه تنها خیلی ترسناک بود، بلکه باعث ناامیدی خیلی ها شد. من ریتا هستم و در این چنل کیس های جنایی رو با هم بررسی می‌کنیم. اگر محتوای جنایی رو دوست دارید یادتون باشه که چنل رو سابسکرایب کنید تا خانواده جنایی دوستمون بزرگتر شه. قبل از اینکه راجع به ماجرایی که تو اینترو اتفاق افتاده صحبت کنیم و بریم تو بحر اتفاقات اون شب، بیاید یه ذره راجع به خود تس صحبت کنیم، ببینیم تس کیه و بیشتر باهاش آشنا شیم. تس ریچی متولد 30 نوامبر 1994 بود و توی یک خانواده شلوغ و پر از عشق کنار خواهرهاش بزرگ شده بود. چون کوچیک‌ترین بچه خانواده بود، به قول خودمون تحت آقاری بود، همه به چشم عزیز دردونه و نور خونه نگاش می‌کردن. مادرش میگه تس نه تنها بچه مورد علاقه من بود، بلکه عزیز کرده خواهرهاش هم بود، یعنی همه توی خانواده عاشقش بودن. با اینکه تس از همه کوچیک‌تر بود، ولی نسبت به خانواده‌اش به شدت یه حس محافظت داشت. این خانواده تقریبا هر روز با هم حرف می‌زدن، میگفتن، میخندیدن، برنامه داشتن و بین خودشون به تس میگفتن شماره 5، چون که پنجمین دختر خانواده بود. تس 2 تا هم سگ داشت که این 2 تا سگ براش همه چیز بودن، دنیاش بودن. و تس اینجوری نبود که فقط سگای خودشو دوست داشته باشه. تس در واقع از اون آدمایی بود که برای کمک به هر موجود زنده‌ای خودشو به آب و آتیش میزد. عضو افتخاری سازمان حمایت از حیوانات بود و با تمام وجودش به این حقوق اهمیت میداد و کلاً معروف بود به اینکه تو هر جنبه‌ای از زندگیش از حیوانات و از انسان‌ها دفاع میکنه. درس خوندن توی کالج رو تموم میکنه، تمرکزش رو میذاره روی مشاوره به زنان و کودکان آسیب دیده. یه مسیری که نشون میده چقدر به آدم‌های دیگه هم از ته دل اهمیت میداد. تس نه تنها به ایکوالیتی باور داشت، بلکه این باور رو زندگی میکرد و کاملا آماده بود تا این باور رو به مسیر شخصی و حرفه‌ای آینده‌اش تبدیل کنه. تس تخصص مشاوره به زنان و کودکان آسیب دیده رو انتخاب کرد، چون که میخواست برای کسایی که بیشتر از همه بهش نیاز داشتن یک تغییر بزرگ ایجاد کنه و پای کسایی وایسه که خودشون نمیتونستن از حق خودشون دفاع کنن. اتفاقاً یه یوتیوب چنل هم داشت. من نمیتونم به خاطر قوانین کپی رایت ویدیوهاش رو براتون بذارم، اما عکس چنل رو میذاریم تا خودتون اگر مایل بودید برید و به چنلش سر بزنید. از سن کم توی فضای آنلاین محتوا میساخت، ویدیوهای خیلی ساده و بامزه‌ای که فقط ذات شوخ و شیطونش رو نشون میداد. اما هرچی بزرگتر شد به نظر میرسید چنلش و اون انگیزه پشتش هم داره تغییر میکنه و ویدیوهای طنزی که یه زمان میساخت جاش رو داده بودن به ویدیوهای دیپتر و شخصی‌تر. یکی از این ویدیوهاش خیلی مهمه. توی یه دونه از این ویدیوهایی که توی یوتیوب چنلش آپلود کرده بود، تس درباره یک موضوع به شدت تلخ و دردناک که برای خودش اتفاق افتاده بود سفره دلش رو باز میکنه و حرف میزنه. از لحظه‌ای حرف میزنه که مشخص بود یک اتفاق سخت و عمیق براش افتاده. اتفاقی که تاثیر عمیقی روی روانش گذاشته. توی این ویدیو تعریف میکنه که با یک پسری در ارتباط بوده، پسری که الان دیگه باش در ارتباط نیست و تبدیل شده به اکسش. اما اون زمان اون پسر به طرز وحشتناکی به تس تعرض کرده بود. تس خودش کسی بود که همیشه پشت قربانی‌ها وای میساد و الان توی ویدیوش داشت با شجاعت تمام این ترس رو با بقیه به اشتراک میذاشت. اتفاقی که برای تس افتاد چیزی نبود که هرگز بتونه کنترلش کنه، اما با این وجود توی ویدیوش گفت که از این اتفاقی که براش افتاده خجالت میکشه، احساس شرمندگی میکرده و برای همین هم داره راجع به این موضوع صحبت میکنه تا حس شرمی که قربانی‌های تحمل میکنن با خودشون حمل میکنن رو بتونه مقداری کم کنه. و این ویدیو توی چنلش موجوده و ویدیویی نیستش که نمایشی باشه، تس اومده باشه الکی حرف زده باشه فقط برای اینکه لایک و سابسکرایبرز و اینجور چیزا به دست بیاره یا وایرال بشه. نه، بلکه این ویدیو یک شجاعت خالص بود. تس توی این ویدیو از دردهاش، زخمهای عاطفیش و اینکه چطوری این اتفاق
توی تمام مسائل روزمره‌اش تاثیر گذاشته صحبت میکنه. میگه که توی زندگی روزمره‌ام این اتفاق برای مدت‌ها، حتی الان که خیلی وقت ازش گذشته، مثل یک سایه داره دنبالم میکنه. پس ما داریم زنی رو میبینیم که توسط یکی از مردهایی که بهش اعتماد داشته و باهاش توی رابطه صمیمی و عاطفی بوده آسیب شدید دیده، بهش تعرض شده، اما همچنان داره تلاش میکنه پرقدرت و قوی زندگیش رو ببره جلو و نه تنها این، بلکه به بقیه هم این شهامت رو بده که از چنین اتفاقهایی نترسن، خودشون رو مقصر ندونن و بتونن همزاد پنداری کنن با تس. یه چیز دیگه که توی ویدیوش میگه فکر میکنم توی این ویدیو چیزی که سعی دارم انجام بدم اینه که داستان خودم رو تعریف کنم، چون میدونم وقتی داشتم این روزا رو میگذروندم همه جا رو میگشتم تا یک جایی رو پیدا کنم که یه نفر درکم کنه، بتونه بفهمه من دارم چی میکشم و چه حس و حالی دارم. و حالا اینجا با خودم تنها نشستم و به شدت گیج و زخمیم که چرا گذاشتم اون مرد تا این حد روی من کنترل داشته باشه. از خانواده‌ام عذر میخوام، واقعا متاسفم. من دوران سختی رو گذروندم، من روی زمین افتاده بودم و واقعا نمیتونستم تکون بخورم. بعد تعریف میکنه که چطور اون تجربه تلخ براش اتفاق افتاد. میگه اون مرد منو اول میکوبونه زمین، بعد منو از قفسه سینه میگیره، میکشه بالا، صورتمو میچسبونه به دیوار، دوباره پرتم میکنه رو زمین. و در نظر داشته باشید که مرور چنین خاطراتی توی یک فضای عمومی مجازی جلوی هزاران بیننده‌ای که ممکنه خیلی هاشون شما رو درک کنن، خیلی هاشون شما رو جاج کنن، واقعا سخته و شهامت خیلی زیادی میخواد. یک ویدیو دیگه هم داره که خیلی به چشم من اومد و به نظر من یکی از قدرتمندترین و البته احساسی ترین ویدیوهاشه. توی اون ویدیو تس داره از حق زنان صحبت میکنه، از اینکه زنان توی جامعه جوری دارن زندگی میکنن که نمیتونن حس خوبی نسبت به خودشون داشته باشن. داره از این موضوع دفاع میکنه که زنها هر کاری بکنن باز هم یه حالت کم بودن یا بیکفایتی بهشون دست میده به خاطر جامعه، و این در حالیه که مردها هر کاری دوست دارن میتونن بکنن با کمترین فشار و کمترین قضاوت. تو ویدیوش میگه من خودم اگر اعتماد به نفس پایینتری داشتم احتمالاً تا الان خیلی کارهای دیگه کرده بودم، یا حداقل تو بهترین حالت خیلی به خودم سختی داده بودم. و این دقیقاً همون اتفاقیه که من دارم میبینم برای خیلی از زنها در سراسر دنیا یا سراسر کشور حداقل داره میفته. زنهایی که قربانی یه سری مسائل هستن و خودشون رو مقصر میدونن و مجبورن یک فشار خیلی زیادی رو تحمل کنن. در ادامه این ویدیو میگه حرفهای خیلی زشت و زننده‌ای راجع به من و زنهای دیگه در جامعه گفته میشه. زنهایی که دوست دارن آزادانه لباس بپوشن، زنهایی که دوست دارن خودشون برای خودشون تصمیم بگیرن، حتی راجع به فرم بدنشون یکسره قضاوت میشن. و جالب اینجاست که اکثر مواقع افرادی که دارن زنها رو اینجوری قضاوت میکنن اصلا اون زن رو نمیشناسن، حتی شاید به زور اسمش رو بدونن. شما یک نفر رو کلا نمیشناسید و شروع میکنید اون زن رو قضاوت کردن. من دارم برای زنهایی صحبت میکنم که مسخره شدن، زنهایی که پارتنرشون تحقیرشون کردن، زنهای شاغل یا حتی دخترهای توی مدرسه. من به شمایی که با زنها اینجوری رفتار میکنید فقط و فقط یه چیز میتونم بگم، یه حرفی براتون دارم: kiss my fat ass. و خب ما با یک دیوا طرف هستیم. بعد از این دوتا ویدیو محتوای چنلش یکم آرومتر شد، حالتی که انگار اون حرفهایی که دلش میخواست همیشه بزنه رو زده و حالا میتونه به فعالیت‌های دیگه‌اش ادامه بده. بعد از مدتی فهمید اون رشته‌ای که توی کالج میخوند خیلی به دردش نمیخوره. با در نظر گرفتن این موضوع کلاً محیطش رو عوض کرد و تصمیم گرفت که مسیرش رو به سمت یک چیز متفاوت‌تر تغییر بده. با یک چرخش 180 درجه‌ای تس رفت سراغ خدمات پرواز توی کالج، با این رویا که بتونه مهماندار شه، بتونه خیلی جاها سفر کنه و دنیا رو ببینه. میدونید یه حالتی که انگار تس هیچ وقت دلش نمیخواست یه جا آروم بشینه، میخواست همه چیز رو تجربه کنه و توی این مسیر به آدمهای دیگه هم کمک کنه. حتی یک دوره‌ای توی زندگیش تصمیم گرفت که برای کار فصلی درختکاری بره. میتونست بره به بریتیش کلمبیا با طبیعت ارتباط برقرار کنه و این کار رو هم کرد و وقتی اونجا کارش تموم شد دوباره برگشت به تورنتو و تو مرکز شهر شروع کرد به زندگی کردن. به علاوه این که داشت برای ماجراجویی بعدیش برنامه‌ریزی می‌کرد. چون ما تس رو شناختیم، کسی نیست که یه گوشه ساکت و آروم بشینه و همیشه دنبال تجربه کردن چیزهای جدید و پرهیجان بود. تو این خط زمانی هنوز 100% تصمیم نگرفته بود
بود که قدم بعدیش چیه. به چند نفر گفته بود که شاید بره توی هنر، به چند نفر دیگه گفته بود شاید بره توی فیلد مدلینگ. هر کدومو که میخواست انتخاب کنه اطرافیانش میدونستن که تس توش موفق خواهد شد، چون اینجوری بود که وقتی یک کاری رو شروع میکرد با موفقیت میبردش جلو. دوستاش تس رو یک زن خیره کننده، با احساس و بسیار خلاق توصیف میکردن. میگن که تس عاشق مروارید، آرایش، فشن و گشتن تو مغازه‌های دست دو فروشی بود. به علاوه این که خیلی هم برای دویدن میرفت این ور اون ور و یک دونده بسیار بسیار مشتاق بود. وقتایی هم که بیرون در حال دویدن تو ماراتونا نبود، پشت دوربین پیداش میکردید، دوربین عکاسی. علاقه بسیار بسیار زیادی داشت به عکاسی کردن. اون دسته از آدمایی هم که با تس صمیمیت‌تر بودن و بیشتر صمیمیت‌تر در واقع میشناختنش، میگفتن که تس خیلی زن خونگرمیه، خیلی بامزه است و یه ذره هم لجبازه. اما با اینکه خیلی وقتا میتونه سختگیر باشه، سرسخت باشه یا حتی خشن و جدی بشه، به طرز فوق‌العاده‌ای قابل اعتماد و مهربونه. حالا بریم به تاریخ 25 نوامبر سال 2017 که تس به طور ناگهانی جواب هیچ تکسی رو نمیده. خانواده‌اش در جا نگران شدن و فهمیدن که یه جای کار داره میلنگه، به خاطر اینکه تس اینجوری نبود که جواب هیچ تکس و تماسی رو نده. این اصلا شبیه تس نبود، الگوی رفتارش اینطوری نبود. تس با توجه به اطلاعاتی که داشت و با توجه به احتیاط زیادش و حساسیتی که روی مسائل زنان داشت و همیشه خودش به زنها میگفت که ما تو این دنیا امنیت نداریم و باید خیلی حواسمون رو جمع کنیم، چون مردها موجودات خطرناکی هستن و ممکنه به ما آسیب بزنن. همیشه لایو لوکیشنش رو با دوستها، خانواده و اطرافیانش شیر میکرد. همیشه باهاشون در تماس بود. وقتی تنها یا با دوستاش بیرون بود، هر چند دقیقه یه بار آپدیت میداد از خودش به خانواده‌اش. اما این بار این کار رو نکرده بود. پس تس کجا میتونه رفته باشه؟ و درست تو همین نقطه بود که خانواده تس با پلیس تماس میگیرن. اما باز بیایید یک روز برگردیم به عقب، ببینیم تس اون شب کجا رفته بود و داشت چی کار میکرد. بریم به 24 نوامبر. روز جمعه بود. یه شبی بود مثل خیلی از شبای دیگه توی مرکز شهر تورنتو. هوا بسیار سرد بود، ولی با این که شب بود، شهر کاملا چراغونی و پرنور بود و صدای موسیقی از در خیلی از بارای شلوغ بیرون میومد. تو این شلوغ فلوغی شب، آدما با نوشیدنی در حال رقصیدن و خنده های بلند آخر شب داشتن از خستگی یک هفته کار کردن فرار میکردن و دلشون میخواست یکم خوش بگذرونن، بنوشن، برقصن، بخندن تا دوباره اول هفته رو بتونن با انرژی شروع کنن. تس هم اون شب با دوست صمیمیش به اسم رایلی رفته بود بیرون. به رایلی زنگ زده بود که رایلی بهش کمک کنه و بتونه یه سری چیزها رو فراموش کنه، یه ذره برن بیرون عشق و حال کنن و از این موقع‌هایی که شما خیلی ناراحتی نیاز داری فقط برای چند ساعت با دوستت بری بیرون تا همه چیزای بد و فراموش کنی. در واقع تس تازه با دوست پسرش بریک اپ داشت و نیاز داشت مقدار آرومتر شه و از اون فضای ناراحت کننده بیاد بیرون. این دو تا رفیق برای اینکه حواس تس از اون حال بد پرت شه، برای خوردن یکی دو تا نوشیدنی میرن به یک گی بار خیلی معروف توی محله معروف شهر. این گی بار یه جای خیلی سرزنده است که به خاطر فضای خیلی باحالش و دنس فلور باحالی که داره تا خود صبح کیپ تا کیپ پره و حسابی معروفه. تس بایسکشوال بود و خودش رو بایسکشوال همه جا معرفی کرده بود. پس اون بار یک فضای آشنا و مطلوب براش داشت. این دوتا خانوم عصرشون رو تو بار به نوشیدن و معاشرت با آدمهای اطراف گذروندن. یه مقدار از شب گذشت تا با یک مردی برخورد میکنن. مردی که هیچ کدوم تا حالا نه توی اون بار دیده بودن نه توی اون محله و اون اطراف. اسم اون آقا کلن اشلتر بود. با اینکه این دوتا خانوم رو نمیشناخت، تس و دوستش رو نمیشناخت، اما رفتارش دوستانه و خوب بود. جذاب بود، کاریزماتیک، اجتماعی. اتفاقاً کلن هم خودش رو بایسکشوال معرفی کرد، اما برخلاف تس و اون شفافیتی که داشت و هر جا میرسید به همه میگفت که من بایسکشوالم، کلن یه مقداری موضوع رو قایم میکرد. با وجود اینکه سنش کم بود و فقط 21 سالش بود، اون شب هیچ دوستی همراهش نبود و تنها اومده بود کلاب، که خب این یه ذره برای افرادی که کم سن و سالن عجیبه. معمولا اونایی که 19 20 21 سالن با دوستاشون میرن اینور اونور. حالا البته معمولا دیگه همیشه اینجوری نیست، ولی توی محیط هایی مثل نایت کلاب و اینا کم پیش میاد شما افراد کم سن و سال رو تنها ببینید. ولی خب از شانس خوبش با تس آشنا شده بود. تس هم که یه کاراکتری داشت که همیشه مهربون بود، راحت بود، برای همین مکالمه بینشون بیشتر میشه، گرمتر و صمیمیتر میشه و در واقع کلن میتونه یک فضای خوبی رو بین تس و دوستش پیدا کنه.
هم تس هم دوستش رایلی با این مرد گرم گرفتن، با هم خوش گذروندن تا اینکه دور و بر ساعت 1 نصف شب با هم دیگه ستایی از بار زدن بیرون. دور و بر همون خط زمانی بود که رایلی یک اوبر گرفت و رفت خونه و دور و بر ساعت 2-3 صبح توی CCTV ها این دو نفر در حال قدم زدن توی خیابون دیده میشن. البته نه قدم زدنی که کنار هم را برن. حالا بیشتر به این موضوع میپردازیم. اون منطقه‌ای که بودن یک منطقه مسکونی آروم بود که فقط چند دقیقه با کلاب فاصله داشت. متاسفانه فیلم این CCTV خیلی بی‌کیفیت بود، اما میشد دید که این دوتا نزدیک یک خونه‌ای که در حال بازسازی بود توقف میکنن، یه ذره مکس میکنن، همون اطراف راه میرن، حالتی که انگار داشتن تصمیم میگرفتن قدم بعدیشون چیه یا میخوان چی کار کنن. ولی خب این دوربین ها صدا نداره، برای همین ما نمیتونیم بفهمیم که چه کانورسیشنی بینشون داشت اتفاق میافتاد. و تو همون خط زمانی بود که تس یک اوبر میگیره، اما به هر دلیلی تس و کلن بعدش به سمت همون خونه‌ای رفتن که در حال ساخت و ساز بود. یعنی تس اوبر رو میگیره، در حالی که منتظر بوده اوبرش بیاد میرن به سمت همون خونه‌ای که در حال ساخته شدن بوده و بعدش دیگه هیچی. این آخرین تصویر از تس بود و آخرین باری بود که کسی تس رو زنده دید. بعد از این صحنه یهو غیبش زد و توی همین چند ساعت خواهرش فهمید که یک بلای سر تس اومده. حالا چطوری؟ تس وقتی شبو میرفت بیرون همیشه لوکیشن لایوش رو شیر میکرد. خب ما اینو گفتیم و تون هم تکست میداد به خواهرش و خانواده‌اش. اما این بار چندین ساعت گذشته بود و تس هیچ تکسی بهشون نداده بود تا موقعی که آفتاب طلوع میکنه. میبینن تس برنگشته، دیگه نمیشد این رد فلگ ها رو واقعا نادید گرفت. خبری ازش نبود، توی سوشال میدیا هیچ فعالیتی انجام نداده بود، هیچ چیزی پست نکرده بود و هیچ کدوم از تکست ها و های خانواده و خواهرش رو نخونده بود و نه پاسخ داده بود. برای تسی که عملاً 24/7 به گوشیش چسبیده، این یک زنگ خطر وحشتناک به حساب می اومد. درست تو همون لحظه بود که ریچل خواهرش تصمیم گرفت که به مادرشون زنگ بزنه و مادرشون جای دیگه‌ای زندگی میکرد. هر دوشون تمام وجودشون پر از ترس بود، داشتن بدترین سناریوهای ممکن رو تصور میکردن، اما از اون شرایطی که میدونن یک اتفاق بدی افتاده ولی باز نمیخوان به بدترین حالتها نگاه کنن، اما از اون طرف مجبورن بدترین چیزها رو در نظر بگیرن به خاطر اینکه شاید بتونن اینجوری سریعتر به تست برسن. خلاصه یک وضعیت خیلی بدی که امیدوارم هیچ کس تو همچین شرایطی گیر نکنه. با پلیس تماس میگیرن، خیلی هم سریع تماس میگیرن، یعنی اونجوری نبود که وایسن 12 ساعت و 24 ساعت و چقدر بگذره. به محض اینکه دیدن صبح شده تست نیومده زنگ زدن به پلیس. اما فکر میکنید پلیس چی کار کرد؟ اگر فکر میکنید پلیس قراره توی این کیس مثل خیلی از کیس‌های دیگه که بررسی کردیم سریع نیرو بفرسته، بیاد جستجو شروع کنن، همه جا اعلام کنن که یک دختری گم شده و پلیس بودنش رو انجام بده، در واقع اشتباه کردید. اینم باید بهتون بگم تو این خط زمانی که الان هستیم تس گم شده و خانواده‌اش میبینن که چند ساعت ازش خبری نیست و به پلیس زنگ میزنن، هنوز کسی از این فیلم‌های CCTV که من بهتون گفتم خبر نداره. هیچ کس فیلم‌های دوربینای مداربسته رو چک نکرده و تنها چیزی که میدونستن این بود که اون شب قبل با یکی از دوستاش رفته بود به یک باری، بعدش هم یهو غیبش زده و نه تماسی جواب میده و نه هیچ. حالا تو این مقطع زمانی 2 تئوری اصلی وجود داشت. اولیش این بودش که شاید تس فقط می‌خواسته یه ذره خستگی در کنه، یه ذره ذهنش رو آزاد کنه، برای همین اصلا رفته بوده پارتی و الان داره برای خودش یه جا وقت میگذرونه، یه ذره حالش بهتر شه، ذهنش سبک شه و باز برمیگرده پیش خانواده‌اش. و در واقع این سناریو همون چیزی بود که پلیسا خیلی روش اصرار داشتن و دلشون می‌خواست باورش کنن. دومین سناریو هم این بود که احتمالاً تس در خطره و یک اتفاق بدی براش افتاده و این همون سناریویی بود که خانواده تس خیلی روش پافشاری میکردن. و البته این رو هم باید بگم خانواده‌اش از این سناریوی دوم میترسیدن، اما خب نمیشد واقعیت ها رو آدم نادید بگیره فقط به خاطر اینکه از یک موضوعی میترسه. حالا شما تصور کنید خانواده تس، خواهرهاش، مادرش، همشون دارن به پلیس اصرار میکنن که ما مطمئنیم یک اتفاق بدی برای تس افتاده. تس اینجوری نیست که یهو بذاره بره، به هیچ عنوان. تس همیشه گوشیش همراهشه، سابقه نداره چند ساعت غیبش بزنه. اما پلیس اصرار داشت الا بلا نه، تس رفته یه جا، یه زن جوونه پیش دوستاشه، مست بوده، خوابه، میاد برمیگرده. و خب 2 گروه اینجا وجود داره که شدیداً با هم اختلاف نظر دارن و نمیتونن کارها رو درست جلو ببرن. در واقع پلیس باید کارو جلو ببره، ولی خب
پس اگر مجدد برگردیم به شب ناپدید شدنش و بخوایم روی تاریخ دقیق شیم، تس توی ساعات اولیه 25 نوامبر 2017 ناپدید شد، زمانی که تورنتو داشت یک دمایی رو از سرما تجربه میکرد که فقط یک کوچولو از یخبندون گرمتر بود. حالا شما حساب کنید چنین سوز و سرمایی توی هوا، آب و هوا واقعا وحشتناکه و معلومه که پلیسا دلشون نمیخواد تو این آب و هوا برن و جایی رو بگردن. اما این رو هم در نظر داشته باشید توی این آب و هوا یک نفر حوصله این رو نداره که واسه خودش تو خیابونا راه بره. ظهر شنبه میشه، هنوز هیچ خبری از تس نیست و خواهر و مادرش دیگه کاملا توی یک وحشت مطلق و ناامیدی گیر افتاده بودن. ریچل خواهرش کل روز رو داشت به تس تکس میداد، زنگ میزد، هیچ جوابی نمیگرفت، کوچکترین سرنخی از این نداشتن که تس کجا میتونه رفته باشه. و الان بیشتر از نصف روز از ناپدید شدن تس گذشته و هیچ نشونه‌ای از زنده بودنش وجود نداره و این خیلی وحشتناکه برای خانواده‌اش. دوستا و خانواده‌اش واقعا داشتن به یک ناامیدی میرسیدن، مخصوصا اینکه پلیس هم اصلا کمکشون نمیکرد. تحمل این موضوع که بشینن دست رو دست بذارن تا چند روز بگذره، تازه بعد از چند روز پلیس یک تکونی به باسن و منبول مبارکش بده و بره دنبال یه نفر بگرده، واقعا براشون سخت بود. برای همین مادرشون کریستین با اینکه خونش خیلی دور بود و 4 ساعت راه داشت تا تورنتو، رانندگی میکنه تا بیاد و برای دخترش شروع کنه به جستجو. تا صبح یک شنبه مادرش میرسه، شروع میکنه به دنبال تس گشتن توی خیابونها. بزرگترین ترس مادرش این بود که به نظر میرسید پلیس توی تحقیقات به طرز وحشتناکی کند و بی‌تفاوته، اصلا انگار به هیچ جاشون نیست و این خیلی عجیبه. یک زنی مفقود شده و پلیس به هیچ عنوان اوضاع رو جدی نمیگیره. پس مادرش این مدلیه که اگر پلیس ها قرار نیست کاری بکنن، من خودم دست به کار میشم. کریستین قبل از اینم که برسه فهمیده بود که یه جورایی پلیس درست حسابی همکاری نمیکنه، ولی بچه‌هاش نمیخواستن نگرانش کنن، تا اینکه میرسه میبینه ای بابا پلیس اصلا براش مهم نیست. میفهمه تمام این چند ساعت شک و تردیدی که به مفقودی دخترش و کمک نکردن پلیس داشته درست بوده، واقعی بوده. میبینه هیچ جستجوی رسمی و درست حسابی در جریان نیفتاده، هیچ کس توی خیابونا به عنوان پلیس دنبال سرنخی نمیگرده و انگار اصلا مفقودی تس براشون اهمیتی نداره، با وجود اینکه گزارش مفقودی رو همون ابتدا پر کردن پیش پلیس. اما پلیس اینجوری بود که نه، این موضوع اصلا چیز اضطراری و واجبی نیستش، حالا ما کارهای مهمتر بیشتر داریم. مأمورهای پلیس با اعتماد به نفس تمام جوری رفتار میکردن که انگار تس خودش با میل و اراده خودش رفته و چند روز دیگه برمیگرده، در حالی که هیچ مدرکی بابت این موضوع نداشتن، در حالی که خانواده‌اش یک سره داشتن اصرار میکردن که تس اینجوری نیست، الگوی رفتاریش این نیست، تس همیشه آنلاینه، تس گوشیش چسبیده بهش. کریستین از این وضعیت خسته شده بود و این مدلی بود که من خودم میرم و شرایط رو دستم میگیرم. کریستین تحقیقات شخصی خودش رو شروع میکنه با در نظر گرفتن آخرین قدم‌های دخترش که کجا بوده، چی کار کرده. میره در خونه‌های اطراف رو میزنه، به مغازه ها و کسب و کارهای محلی زنگ میزنه، باشون صحبت میکنه، ازشون میخواد که اگر دوربین مداربسته‌ای دارن و به محتوای داخلش دسترسی دارن بهش نشون بدن، شاید تست توی یکی از اون فیلم ها دیده شده باشه. و باز دوباره من باید اینجا تاکید کنم که تو این مرحله هنوز هیچ فیلمی از اون دوربینی که بهتون گفتم به دست خانواده تس نرسیده بود. الان تو این خط زمانی همه چیز این مدلیه که انگار تس از خونه رفته بیرون، از اون کلاب بار اومده بیرون و تو دل شب غیب شده، ناپدید شده، دیگه کسی نمیدونه قدم بعدیش کجا بوده. و بله، پلیس ها تو این مرحله حتی به خودشون زحمت نداده بودن که دوربین های اون اطراف رو چک کنن و خب مادر تس هم نمیتونست که خودش بره دوربین های داخل شهر رو تست کنه که این کار پلیسه، پلیس هم این کار رو انجام نمیداد. یک شنبه به دوشنبه میرسه، دوشنبه به سه شنبه میرسه و همچنان هیچ خبری از تس نیست و همچنان پلیس اصلا براش مهم نیست. مأمورهای پلیس همچنان اونجوری که باید این کیس رو جدی بگیرن جدی نگرفته بودن و من خیلی دارم از دست پلیس ها هرس میخورم. از سه شنبه به بعد پلیس ها لطف کردن، منت به سر ما و خانواده تس و کل دنیا گذاشتن و یک کوچولو تلاش هاشون رو برای پیدا کردن تس بیشتر کردن. حالا این یک کوچولو که میگم اصلا با کیس هایی که تا الان بررسی کردیم هلیکوپتر میفرستن و هزاران نفر این ور اون ور میگردن اونجوری نبود، نه.
اما باز هم خانواده تس این مدلی بودن که واقعا پلیس داره خیلی کند عمل میکنه، ما چند روز از بچه‌مون خبر نداریم و واقعا حس میکردن تمام مسئولیت پیدا کردن تس افتاده رو دوش خودشون، تا اینکه برسیم به روز پنجمی که تس مفقود شده و هیچ خبری ازش نیست. 29 نوامبر، یک صبح به شدت سرد روز چهارشنبه است. کریستین دوباره مثل هر روز دیگه ای توی این سرما صبح خیلی زود تو خیابون‌ها دنبال دخترش داره میگرده. حالش خیلی بده، نه درست حسابی آب خورده، نه درست حسابی غذا خورده، نتونسته استراحت کنه. همچنان توی این خط زمانی پلیس دوربین‌ها رو چک نکرده که مادرش میرسه دور و بر همون خیابونی که تس آخرین بار اونجا بوده و من عقب‌تر بهتون از اون خیابون گفتم. البته این رو هم در نظر داشته باشید مادر تس نمیدونست که تس از اون خیابون رد شده ها، اینو من جلوتر به شما اسپویل کردم. حالا اصلا مادرش چطوری به اون خیابون میرسه؟ از طریق پرسجوهایی که کرده بود، از در بار پرسیده بود از این آدم، از اون شاهد، از این یکی، از اون یکی، اینو بپرس از اون بپرس، رسیده بود به اون خیابون، کاری که پلیس باید میکرد و نکرده بود. اینجوری میشه که میشنوه آخرین بار دخترش توی اون خیابون توسط یک نفر دیده شده. مادرش شروع میکنه هر گوشه رو گشتن، تمام کوچه ها رو، هر جایی که تاریک بود. تمرکزش رو گذاشته بود رو همون محوطه‌ای که حتی داشت ساخت و ساز انجام میشد و این خیلی جالبه که اون محوطه ساخت و ساز نظرش رو جلب کرد. هیچ توضیحی داده نشده که چی شد مادرش نظرش به اون قسمت خرابه و اونجا جلب شد، ولی خب میشه یک حدسایی زد دیگه. وقتی شما به دنبال بدترین سناریوهای ممکن برای عزیزت باشی و تو جاهای نرمال مثل خیابون و جاهای عمومی پیداش نکنی، میری جاهایی رو بررسی میکنی که از دید عموم مخفی مونده، مثل دقیقاً یک منطقه متروکه و خرابه، همون جایی که مادرش الان رفته بود که بگرد. و بعد توی یک کوچه پشت یه خونه فقط چند قدم اون طرفتر از جایی که تس آخرین بار دیده شده بود متوجه یه چیزی میشه. یک راپله رو میبینه که این راپله به سمت پایین حالت زیرزمین مانند میرفت. با احتیاط به پله ها نزدیک میشه و متوجه میشه که یک جسمی به اندازه یک انسان پایین پله ها افتاده و تو همون لحظه بود که همه چیز برای مادرش عوض میشه، چون وقتی بیشتر بهش نزدیک میشه در کمال تأسف میبینه که اون بدن و صورت متعلق به دختر خودشه. بالاخره بعد از چندین روز تس پیدا شد. تس پایین پله ها افتاده بود دم یک خونه خرابه توی یک فضای تنگ و تاریک که بیشتر از یک راپله شبیه یک قبر به نظر می رسید. کریستین انقدر حالش بد بود که نمیخواست قبول کنه دختر خودشه و دخترشون پایین مرده. هنوز ته دلش امید داشت که شاید تس فقط بیهوش شده، شاید بشه نجاتش داد. برای همین هرچی سریعتر آمبولانس رو خبر میکنه. خودش به تس دست نمیزنه به خاطر اینکه نمیخواست صحنه رو خراب کنه. درسته مادرش به تس دست نمیزنه و این تصمیمش از نظر عقلانی خیلی تصمیم خوب و حرفه‌ای بود به خاطر اینکه صحنه رو خراب نکرده، اما بعدها میگه این تصمیم یکی از بدترین تصمیم‌های من بود و هر لحظه داره من رو عذاب میده. میگه کاش همون لحظه دخترم رو از روی زمین بلند کرده بودم، بغلش میکردم و حداقل برای آخرین بار محکم نگهش میداشتم. از اون روز به بعد تصویر پیدا شدن جسد تس از ذهن مادرش بیرون نرفت. میگه اون تصویر بارها و بارها توی ذهنم میاد، مدام جلوی چشمم، مدام تصورش میکنم، ولی با گذر زمان یه مقدار صحنه رو برای خودم توی ذهنم عوض کردم، یا حالا صحنه عوض شده توی ذهنم. اونم اینجوری که تس رو در حالی پیدا کردم که یک پتو روشه، انگار دست کمون پایین، دخترم دیگه از سرما نمیلرزه و یک پتویی داره برای اینکه گرم بمونه، یک پتویی که ازش محافظت کنه. اما این رو در نظر داشته باشید که این آسیبی که مادرش دیده و انقدر اعصابش به هم ریخته، انقدر این صحنه مدام توی ذهنش میاد، فقط و فقط به خاطر پلیسه، چون وظیفه پلیس بود که اون جسد رو پیدا کنه، چون وظیفه پلیس بود که این تحقیقات رو انجام بده. و در نهایت هم کسی که جسد تس رو پیدا کرده بود پلیس نبود، مادرش بود و این خیلی بده. کریستین و خانواده تس همه چیز رو طبق قانون انجام داده بودن. از همون ابتدا گزارش مفقودی تس رو پر کرده بودن. از همون ابتدا به پلیس گفته بودن که این چیزهایی که ما داریم میبینیم از تسش خبری نیست، یک رد فلگ خیلی بزرگه. هر روز و هر دقیقه به پلیس زنگ میزدن و پیگیر این بودن که چرا کیس تس رو پیگیری نمی‌کنید. حتی بارها و بارها به پلیس التماس کردن که خواهش میکنیم این کیس رو جزو جستجوهای حساس بذارید، اما باز هم پلیس حرفشون رو گوش نداده بود و در نهایت
خود مادر تس بود که با پاهای خودش رفت و تونست حقیقت رو کشف کنه. اونم چی؟ فقط و فقط تو فاصله 40 متری از جایی که دخترش غیبش زده بود. بعد از اینکه تس پیدا شد، پلیس تورنتو بالاخره تلاش‌هاش رو روی این کیس بیشتر کرد. اما برای خانواده تس و بقیه آدم‌هایی که در جریان این کیس قرار گرفته بودن و خبرها داشت به گوششون میرسید، این واکنش پلیس خیلی دیر بود. اون فسفس کردن‌های اولیه‌شون باعث شده بود که اعتماد این خانواده کاملا به پلیس از بین بره و خیلی ها شروع کردن تعهد و صلاحیت مقام پلیس رو برای محافظت از آدم‌های آسیب پذیر زیر سوال بردن و از پلیس کلی سوال پرسیدن که چه غلطی دارید میکنید شماها؟ دقیقاً اگر شماها دنبال چنین کیس هایی نباشید پس کی باید باشه؟ و صادقانه من کاملاً به خانواده تس و مردم حق میدم. تلاش های پلیس توی این کیس واقعاً شرم‌آور و افتضاح بود و این کیس از اون کیس هایی که من از پلیساش حالم به هم میخوره. جسد تس رو بردن برای کالبد چکافی. توی تاریخ 1 دیسمبر 2017 نتایج کالبد چکافی اومد و متوجه شدن که تس به خاطر فشاری که به گردنش وارد شده بوده جونش رو از دست داده. یعنی یک نفر خفش کرده. پس این یک نشونه واضح از قتله. با در نظر گرفتن این موضوع و گندی که پلیس محلی از اول کیس زده بود، هومساید یونیت میان و کیس رو از دست پلیس محلی میگیرن و خودشون شروع میکنن تحقیقات کیس رو جلو بردن و حرکتی بود که خیلی همه ازش استقبال کردن. این بار حداقل یک تیم تحقیقات جنایی حرفه‌ای داشتن، واقعا با عملکرد درست روی این پرونده کار میکردن، کنشگرتر بودن و از همون لحظه ای هم که کیس رو گرفتن دستشون به نظر رسید که مسائل داره سریعتر و بهتر میره جلو تا اینکه بتونن زودتر به مظنونین قاتلین برسن. این تیم با انگیزه تر بودن، دلسوزتر و خب خیلی هم موثرتر داشتن کار میکردن. طولی نمیکشه که یک فرد مظنون رو اعلام میکنن و خیلی هم تلاش میکردن که نشون بدن چقدر دلشون میخواد همه چیز زودتر روشن شه. یه جوری اون گندکاری پلیسای محلی رو ماسمالی کنن. میخواستن به مردم نشون بدن که ما هم دوست داریم بفهمیم این جنایت رو کی انجام داده و مردم اعتمادشون رو دوباره به دست بیارن و اونا رو به عنوان یک تیم کاملا متفاوت ببینن. یه مأمور پلیسی میاد و توی یک ویدیو میگه خانواده رابطه خیلی خوبی با اعضای تیم من دارن و پارتنر من هم همین امروز با خانواده صحبت کرده و در واقع باهاشون ملاقات داشته و من احتمالاً هفته‌ای 2 بار با مادر تس حرف میزنم. ما هر پرونده‌ای رو با اهمیت کامل بررسی میکنیم و سرنخ‌ها رو دنبال میکنیم تا جایی که امیدواریم بتونیم یک نفر رو دستگیر کنیم و اگر به دستگیری کسی نزدیک نشیم انقدر کار کردن روی کیس رو ادامه میدیم تا به اون مرحله‌ای برسیم که بالاخره دستگیری صورت بگیره. 3 دیسمبر بود که کاراگاه‌های تازه نفس بالاخره تونستن فیلم‌های دوربین مداربسته رو از اون اطراف پیدا کنن، فیلمایی که ما عقب‌تر راجبش صحبت کردیم. این فیلم‌های جدید تس رو توی شب ناپدید شدنش بین ساعت 2 تا 5 صبح کنار یک مرد ناشناس نشون میداد و خب ما میدونیم اون مرد ناشناس کسی نبود جز کلن. پلیس تصویر کلن رو داشت اما خب هویت و اسمش رو نمیدونست. برای اینکه بتونن کلن رو شناسایی کنن توی تاریخ 10 دیسمبر عکساش رو برای عموم منتشر کردن و از مردم تورنتو کمک خواستن. واکنش مردم هم خیلی سریع بود. اینجوری بودن که داشتن تمام تلاششون رو میکردن تا قاتل رو دستگیر کنن و یک عالمه گزارش رسید دست پلیس. گزارش هایی که همشون انگشت اتهامشون به سمت کلن بود و داشتن کلن رو به پلیس معرفی میکردن. اما قبل از اینکه پلیس بتونه آدرس رسمی کلن رو پیدا کنه و بره سراغش، کلن خودش تصمیم میگیره بیاد جلو و با پلیس صحبت کنه و خودش رو معرفی کنه. به پلیس زنگ میزنه، میگه که من بر اساس چیزی که توی اخبار و این ور اون ور دیدم مثل این که شماها دنبال یک مظنونی هستید که هم قیافه منه، مثل این که دنبال منید. پلیس پای تلفن ازش میپرسه که آیا حاضری بیای و توی ایستگاه پلیس با ما صحبت کنی. کلن هم قبول میکنه اما میگه به شرطی که با مادر و پدرم بیام. کلن با مادر و پدرش میرسه به ایستگاه پلیس، ازش میپرسن که آیا حاضری یک چیز رسمی بنویسی یا نه و همینجا بود که کلن هیچ حرفی نمیزنه و از حق سکوتش استفاده میکنه، یعنی چیز رسمی هم پر نمیکنه. البته این موضوع کاملا قابل درکه. ما خودمون زیاد توی کیس های جنایی گفتیم که
اگر پلیس میخواد باهاتون صحبت کنه بهتره که سکوت کنید و از حقتون استفاده کنید و بگید که وکیل میخوام یا حالا هر چی. ولی خب ما داریم منطقی و منصفانه نگاه میکنیم. از دید کاراگاه‌ها این کار یه جوری بود که نگاه کلن نمیخواد با ما همکاری کنه. مادر و پدر کلن خوش برخورد بودن، حسابی مشتاق بودن که به پلیس ها نشون بدن چقدر پسر ما دسته گله، ببینید ما چه پسر آقایی گل تربیت کردیم، تحویل جامعه دادیم. بفرمایید. در حدی که وقتی وارد اداره پلیس شدن یه سبد پر کوکی خونگی آورده بودن. این کوکی ها رو میدن دست مامورای پلیس، بهشون یادآوری میکنن که پسر ما خیلی پسر خوبیه، همین چند ماه پیش قهرمان بود و این حرفشون هم درسته، دروغ نمیگفتن. درسته که کلن هیچ چیز رسمی ننوشت و سکوت کرد و بیشتر پدر و مادرش داشتن صحبت میکردن و به سوالهای مهمم هیچ پاسخی نمیدادن. اما اومدنشون به اداره پلیس خیلی هم بیفایده نبود. کاراگاه‌ها متوجه شدن که آقای کلن خان وقتی که داشته از اونجا میرفته بیرون یک نوشیدنی خورده یه بطری بوده و این بطری رو انداخته تو سطل آشغال بعد از اینکه تموم شده و این یعنی یک برگ برنده برای پلیس. الان میتونن از اون بطری آزمایش DNA بگیرن. از نظر قانونی پلیس با برداشتن اون بطری حق کلن رو زیر پا نمیذاره. طبق قانون کانادا برای گرفتن مستقیم DNA از بدن کلن به رضایت خودش یا حکم دادگاه نیاز داره که خب کلن رضایت نداده بود، حکم دادگاه هم نداشتن. اما وقتی کلن بطری رو با دست خودش میندازه دور، میندازه توی یک سطل آشغال جای پابلیک عمومی و این بطری به عنوان زباله رها میشه، دیگه هیچ انتظار قانونی برای حفظ حریم خصوصی روی اون وسیله وجود نداره. در واقع مامورها از خود کلن DNA نگرفتن. اون چیزی رو که خودش با دستای خودش انداخته بوده دور باعث شد که بتونن DNA ازش بردارن. بطری رو برداشتن، فرستادن آزمایشگاه برای تست DNA و اگر اون چیزی که بهش شک داشتن درست از آب در بیاد، اون وقت یک مدرک بسیار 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 مهم توی این کیس دارن. حالا ماجرا چیه؟ روی بدن تست اسپرم پیدا کرده بودن. پس این اسپرم اگر با DNA کلن درست از آب در بیاد، مچ جور شه، کار پلیسا خیلی راحت تر میشه. این یعنی اینکه به احتمال خیلی زیاد قاتل تست رو پیدا کردن. اما حالا کلن به طور کلی کیه؟ کلن از بیرون یک آدم حسابی به تمام معنا بود. یک آدم نرمال بود. هم پلیس هم افراد توی جامعه اونو به عنوان یک مجرم نمیشناختن، بلکه اون رو به عنوان یک فرشته نجات به یاد می آوردن. حالا چرا این ماجرای فرشته نجات از کجا اومده؟ چند ماه قبل از اینکه تست به قتل برسه، یک آقایی با چکش به یک آقای دیگه توی خیابون میخواسته حمله کنه و بکشتش و کلن کسی بودش که میپره و کمک میکنه. اون مرد رو نجات میده، نمیذاره که اون یکی با چکش بهش حمله کنه و همین حرکتش باعث شده بود که بشه تیتر اول تمام خبرها. کلن نه تنها تونسته بود مهاجم رو فراری بده، بلکه به پلیس هم زنگ زده بود و حتی کمک‌های اولیه روی قربانی انجام داده بود. رسانه‌ها میان همون موقع با کلن صحبت میکنن، مصاحبه میکنن، اما خب به درخواست خودش اسمش رو منتشر نمیکنن چون که تو همون محل زندگی میکرده و میترسه که نکنه مهاجم بعداً برای تلافی بیاد سراغش. از اون طرف توی جمع خانوادگی مادر و پدرش خیلی با افتخار اون رو یک پسر مهربون، با ادب، موقر، یه پارچه آقا دیگه توصیف میکردن. دوستاش هم همینطور میگفتن که اون خیلی پسر شیرینیه، با مزه است، یه کوچولو عجیب غریب هست ولی در کل خوبه. عقب‌تر اشاره کردیم که کلن 21 سالشه، توی بخش تعمیر و نگهداری املاک کار میکرد. بیشتر تمرکزش هم روی تعمیرات بیرونی و محوطه سازی بود. قبل از قتل تس هیچ گونه رد فلگ یا سابقه جنایی نداشت. همونطوری که اشاره کردم واقعا یک شهروند عادی بود. یعنی از بیرون شکل آدم‌هاییه که شما هر روز ممکنه توی خیابون ببینید، این ور اون ور ببینید و چهرش رو یادتون میره. اما خب پلیس فقط به این چهره عمومی و حرف خانواده و دوستا تکیه نمیکنه. کار پلیس اینه که بره و لایه‌های پنهان کاراکتر آدم‌ها و زندگیشون رو پیدا کنه. میفهمن که یه سری چیزایی راجع به کلن وجود داره که همه نمیدونن، ولی پلیس فهمیده بود. کلن مردی بود که ابسشن‌های جنسی به شدت خطرناک داشت. خطرناک و آزاردهنده. ابسشنی یا حالا میشه گفت ابسشن‌هایی که
به طور خاص روی فتیش خفه کردن زنها تمرکز داشته و این موضوع رو هم روی سرچ هیستوری اینترنتش پیدا میکنن، هم چند تا از پارتنرهای سابقش میان و این موضوع رو به پلیس میگن. یکی از پارتنرهای سابق کلن که خب خواسته اسمش رو نبرم و ما هم اسمش رو نمیدونیم، به پلیس یک حرفی میزنه. میگه که کلن یک بار پیش من اعتراف کرده بود که با خفه کردن زنها از نظر جنسی خیلی تحریک میشه. میگه به من گفته بود دلیل اینکه این کار رو روی کسی امتحان نمیکنم به خاطر اینکه انقدر این کار رو دوست دارم که نمیدونم کجا میتونم خودم رو کنترل کنم و استاپ کنم و خب ممکنه اون زن رو بکشم. رسما گفته بوده که به خودم اعتماد ندارم کی میتونم دست نگه دارم. همچنین این خانوم میگه که کلن یک سر مرزهایی که ما توی رابطمون داشتیم رو زیر پا میذاشت. مثلا خب یه سری چیزا بین هر زوج یا کاپلی حالت قرار داده. بعضیا با بعضی کارا اوکی هستن، بعضیا اوکی نیستن و باید راجع به این چیزا صحبت بشه، خط و مرز هم رو بدونن. این دو نفر هم به عنوان زوج یه سری حد و حدود برای خودشون تعیین کرده بودن که کلن هیچ وقت حد و حدودهای این خانم رو به عنوان پارتنر جنسیش رعایت نمی‌کرد و همیشه زیر پا میذاشت. میگه کلن اکثر مواقع توی رابطه با من بیش از حد خشن و اگریسیو بود و اگر من برای یک چیزی یا یک کاری یا یک عملی بهش جواب نمی گفتم به هیچ عنوان نمیتونست اون نه رو قبول کنه و نه رو آره میشنید. با داشتن این اطلاعات مهم و یک عالمه مدرک دیگه که حالا جلوتر بهشون میرسیم، کلن توی تاریخ 4 فوریه سال 2018 به طور رسمی دستگیر میشه. اونم به قتل درجه 1 متهم شده بود. حالا یه چیز جالبتر راجع به کلن و اتفاقایی که افتاده میخوام بگم. درسته که پلیس الان نمونه DNA داره، درسته که پلیس یک عالمه شاهد داره که گفتن کلن اینجوریه اونجوریه، درسته که توی فیلم‌های دوربین مداربسته دیده شده، اما خود کلن هم یک چیزی از دهنش میاد بیرون که وضعیت رو برای خودش خیلی بدتر میکنه. پلیس یک عملیات نفوذی گذاشته بود برای کلن. در حالی که کلن رفته بود توی زندان و منتظر دادگاهش بود، یه سری مأمور مخفی گذاشته بودن توی سلولش. حالا نمیدونم تو سلول خودش یا سلول بغلش، ولی بالاخره اطراف کلن بودن. و با گذشت زمان کلن شروع کرد با این مأمور مخفی‌ها بیشتر دوست شدن، بیشتر رفیق شدن و کم کم صمیمی شدن و پررو شدن و خودنمایی کردن. کلن شروع میکنه درباره هر فکر واقعا مشمئز کننده و مرمور کننده حرف زدن. فکرایی که تو سر خودش بوده obviously. به اون مامورای مخفی میگه چقدر از روابط خشن لذت میبره، همیشه دوست داره زنها رو راضی کنه تا بتونه روشون کارهای خشن انجام بده و بارها و بارها به این مامورهای پلیس میگه خفه کردن زنها برای من بزرگترین ترن آنیه که میتونه اتفاق بیفته. حالا الان دوباره باید به کاراکتر کلن نگاه کنیم. آیا کلن اون فرشته نجاتی بود که چند ماه پیش یک نفر رو از حمله های چکش نجات داده بود یا یک شکارچی توی تاریکیه؟ حالا بیاید قبل از این که برسیم به دادگاه‌های کلن دوباره یک مروری کنیم به اون شبی که تس به قتل رسیده. گفتیم 24 نوامبر تس و رایلی رفتن به یک گی بار و تا ساعتهای اولیه صبح اونجا در حال پارتی کردن بودن و تو همون محیط یه جا با کلن آشنا میشن. توی برخورد اولم اصلا به نظر نمی رسید که یک رد فلگی داشته باشه یا آدم خطرناکی باشه. حالا یه ذره بزنیم عقب‌تر به عصر اون روز برسیم، یعنی موقعی که کلن هنوز این دوتا زن رو ملاقات نکرده بوده. دوربین‌های مداربسته نشون میدن که کلن کل عصر رو توی خیابونا در حال پرسه زدن برای شکار بوده. دوربین‌ها ضبطش کردن که توی یک منطقه همجوری میچرخیده، هی به زنان نزدیک میشده و اینجوری نبوده که فقط فیزیکی نزدیک یه زن شه و بره اونور، یعنی یک نزدیک شدن ساده باشه. نه، خیلی سمج بود، پیگیر بود، باشون حرف میزد، براشون مزاحمت ایجاد میکرد و یک حالت تهاجمی هم داشت. حتی چندین زن بعدها اومدن پیش پلیس و گفتن که اون شب این مرد مزاحم ما هم شده بود و ما دست رد زده بودیم به سینش. چرا؟ به خاطر اینکه خیلی بد صحبت میکرد، یه جوری رفتار میکرد انگار که مثلا ما کارگر جنسی هستیم یا به ما پیشنهادهای خیلی بدی میداد. سعی کرده بود با خیلی از این زنا سر صحبت رو باز کنه، نتونسته بود و وقتی جواب نشنیده بود بهش برخورده بود. دقیقاً همونجوری که یکی از پارتنراش به پلیس گفته بود. در واقع کلن ساعتهای خیلی زیادی اون اطراف داشت
پرسه میزد و این اصلا نرمال نبود و ولکن هم نبود. در آخر چی میشه؟ در آخر تس و دوستش رو پیدا میکنه و خودش رو میچسبونه به این دو نفر و آویزونشون میشه. حدود ساعت 1:30 صبح تس و رایلی کلاب رو ترک کردن، در حالی که کلن هم دنبالشون راه افتاده بود. رایلی زیاد مشروب خورده بود، حالش داشت یه ذره بد میشد، برای همین تصمیم میگیره که اوبر بگیره بره سمت خونش. ماشینش هم یکم بد میرسه. وقتی که رایلی سوار میشه، تس ترجیح میده که پیش کلن بمونه تا ماشین خودش برسه. میدونید یه حالتی که حالا مشخص بود، کلن بهش گفته بود که وایسا تا ماشینت بیاد، اینجوری امن‌تره. ما دقیق نمیدونیم چه مکالمه‌ای بینشون اتفاق افتاده، ولی قطعا باید همچین چیزی باشه دیگه. شما وقتی کنار یک نفر احساس امنیت بکنی، پیشش وای میسی تا اوبرت برسه و بعد بری، وگرنه که خب وای نمیسی پیشش. بعدش فیلمای دوربین مداربسته تس و کلن رو در حال قدم زدن به سمت شمال نشون میدن. این دو نفر جلوی یک هات داگ فروشی 24 ساعته توقف میکنن، بعد دوباره یه ذره دیگه به سمت یک خیابونی راه میرن و اونجا یک محله آروم بود، محله‌ای که فقط یه ذره با جایی که بعدها تس پیدا شد فاصله داشت. و اینجا توی فیلم ها یه حالتیه که انگار این دو نفر با هم خدافظی کردن و تس فکر میکنه که تنها داره راه میره. مشخصه تس متوجه نشده بود که کلن داره چند قدمی پشت سرش میاد و این رو هم در نظر داشته باشید، جایی که بعدها جسد تس پیدا شد همون جایی بود که کلن در طول روز بارها و بارها اونجاها پرسه زده بود. این چیزی که میخوام بگم فرضیه است و فکت نیست و از زبون خود کلن بیرون نیومده، اما یک حالتی که انگار رفته بوده اونجا رو چک کرده بوده در طول روز که اگر من بخوام یک گندی بزنم، یک گوهی بخورم، اینجا جای خیلی خوبیه، خیلی جای مخفیه، وگرنه چه لزومی داره شما توی یک جای خراب انقدر بگردی و بعد هم چند ساعت بعد جسد یک زن اونجا پیدا شه؟ این نشون میده که احتمالاً کلن از همون ابتدا اون لوکیشن رو توی ذهنش داشته. حالا براش مهم نبوده قربانی کی میخواد باشه، ولی می‌خواسته غلطی بکنه. یکم قبل از ساعت 4 صبح دوربینای مداربسته تس و کلن رو در حال ورود به یک کوچه نشون میدن، ولی نه اون مدلی که در حال راه رفتن با هم دیگه باشن و عاشقانه و دست تو دست، بلکه مدلی که تس داشت جلوتر میرفت و انگار میخواست از کلن جلو بزنه و نمیخواست باهاش صحبت کنه و کلن هم مثل یک مزاحم سمج داشت دنبال تس راه میرفت. هوا بسیار سرد بود، فقط چند درجه بالای صفر بود و خب اون منطقه هم نور خیلی کمی داشت. از جاده اصلی هم کاملا پنهان بود و اونجوری نبود که هر کسی رد میشه اون بخش رو ببینه. و خب اینجا همون جایی بود که آخرین بار تس زنده دیده شد. همون دوربین چندین دقیقه بعد نشون داد که کلن تنها از اون منطقه خارج میشه. 2.5 سال طول میکشه تا دادگاهش بالاخره شروع شه. هیچ جای تعجبی هم نداشت که خودش رو در برابر تمام اتهام‌ها و قتل درجه 1 و اینا بیگناه دونسته دیگه، واسه همین دادگاه داره. تا موقعی که پرونده به دادگاه برسه توجه مردم خیلی به این کیس جلب شده بود و در واقع بهتره بگم خشم مردم خیلی خشمگین بودن. اینجوری شده بود که خیلی از آدمای داخل کانادا آلردی از کلن متنفر بودن. دادستانی کیس خیلی محکمی داشت، یک تایملاین محکم داشت به دادگاه ارائه میداد. از دوربین‌های مداربسته صحبت میکنه، از اطلاعات داخل گوشی، مدارک دی ان ای، همه اینا رو خیلی خوب به هم چسبونده بود، کانکت کرده بود و دادگاه رو خیلی داشت قوی جلو میبرد. دادستانی میگه که تس اصلا دلش نمیخواست با کلن در ارتباط باشه یا باهاش حرف بزنه یا باهاش راه بره. هیچ علاقه ای هم به اتفاق رمانتیک یا جنسی با این آدم نداشت. دادستانی با مدارکی که داشت خیلی واضح یک تصویری رو نشون میده به بقیه، یک تصویر واقعا آزاردهنده ولی خب واقعیت بود. اونم این که تس داشته تلاش میکرده از دست کلن خلاص شه و کلن مزاحمش شده بوده. میگه که تس حتی سعی کرده بود اوبر بگیره به خاطر اینکه میخواسته بره خونه، اما کلن ناراحت شده بوده از اینکه ریجکت شده، دلش نمیخواسته ریجکشن رو بپذیره، نشنیده بوده، نه نمیتونه بشنوه. و این پرونده چند صد هزارمیه که ما اینجوری بررسی میکنیم. یکی بود یکی نبود. روزگاری یک مردی نشنید، عصبانی شد، حمله جنسی کرد به یک زن و کشتش. چرا؟ چون ایگوی شکننده‌شون نمیتونه نه رو بپذیره. دادستانی در ادامه میگه کلن اون شب تس رو به سمت راه پله ها کشونده، بهش پیشنهاد جنسی داده، تس دست رد به سینه‌اش زده، قبولش نکرده و اون هم
با شال گردن خودش تس رو خفه کرده. مدارک DNA هم کاملا به نفع دادستانی بود. هم روی شلوار و لباس و بدن تس اسپرم پیدا شده بود که متعلق به کلن بود. هم بزاق دهنش روی لباس زیر تس پیدا شده بود که خب این ثابت میکرد قبل از اینکه مرگ برای تس اتفاق بیفته یک جور تعرض فیزیکی براش انجام داده بوده. اما وکلای مدافع نظریه دیگه ای داشتن و دفاعشون چیز دیگه ای بود. وکلاش میگن که نه، اتفاقا تس دوست داشته که با کلن در ارتباط باشه و یه جورایی رفتن سمت اون راپله به خاطر اینکه خلوت بوده، چون میخواستن که با هم یک میک اوت داشته باشن. اوضاع فیزیکی بینشون خیلی شدت گرفته، بالا شده، خیلی چجوری بگم، کلن خیلی نمیدونم چجوری باید بگم نعوذ پیدا کرده. چقدر سخت صحبت کردن تو یوتیوب، جوری که میخواستن رابطه جنسی داشته باشن و تس بهش گفته که من پریودم و نمیتونیم با هم رابطه جنسی داشته باشیم. چون نتونستن رابطه جنسی داشته باشن، کلن از دستش در رفته و به طور تصادفی شلوار خودش رو کثیف کرده، یعنی ارگازم شده بدون اینکه دست خودش باشه. برای همینم اسپرمش اینجا و اونجای تس هست و بعدش هم خیلی دوستانه از هم خدافظی کردن و کلن سراغ مسیر و زندگی خودش رفته، دیگه نمیدونه چه اتفاقی برای تس افتاده. حتی اینجوری میگن که تس ظاهرا دلش نمیخواسته کلن پیشش بمونه، واسه همین کلن مجبور شده که اون زن رو توی اون راپله و سرما و تاریکی ول کنه و بره، وگرنه کلن میخواست بمونه پیشش. کلن هم بخشی از خونه رو پیاده رفته، بعدش اوبر گرفته و رسیده خونش. اما خب این دفاعیشون نه اصلا با تایملاین جور در میومد، نه با فیزیکال اویدنسی که ما تا الان توی این کیس داریم و نه حتی با داده های پزشکی قانونی. بعد از هفته ها صحبت و کلی شهادت های مختلف، هیئت منصفه با یک رأی قاطعانه برگشتن و در نهایت کلن رو به جرم قتل درجه 1 مجرم شناختن. هیئت منصفه در مقابل تیم دفاعی اینجوری بود که داستان زیبایی بود، شنیدیم، تموم شد، شما متهمی به قتل درجه 1، بود دوباره تو قفسه. و بچه‌ها فضای دادگاه به شدت سنگین بود. در حالی که خانواده تس خیلی آروم گریه می‌کردن، کلن هیچ احساسی در طول دادگاه از خودش نشون نمیداد. موقعی که حکمشو خوندن یه ذره آروم سرشو تکون داد و چشماشو یه ذره بست. تمام مدت سرشو انداخته بود پایین، چششو به زمین دوخته بود و طبق قانون کانادا قتل درجه 1 حکم حبس ابد داره بدون هیچ شانسی برای آزادی مشروط تا حداقل 25 سال. حالا این به این معنا نیست که کلن بعد از 25 سال آزاد شه، تازه بعد از 25 سال میتونه شروع کنه درخواست آزادی مشروط زدن. خب این یعنی که واسه 25 سال حداقل قراره پشت میله های زندان بمونه و از اینجا بعد کلن دیگه به عنوان یک فرشته نجات بین مردم یادآوری نمیشه، بلکه همه اون رو به عنوان یک شکارچی، یک قاتل و یک عوضی روانی گوه سگ میشناسن که خب البته حقش هم است. و میدونید چیه این قضیه برام به شدت اذیت کننده بود؟ این که حتی بعد از دادگاهاش، بعد از اینکه بهش حکم دادن، بعد از اینکه تمام مدارک بر علیهشه، کل دنیا دارن این چیزا رو میبینن، کلن هنوز هم اعتراف نمیکنه که تس رو به قتل رسونده. یعنی هنوز هم حرفش اینه که نه، من تس رو نکشتم. خانواده تس بعدها از این صحبت میکنن که چقدر از دست دادن عزیزشون تأثیر بدی توی زندگیشون گذاشته، به معنای واقعی ویرونشون کرده. کریستین مادرش از ترامایی که براش اتفاق افتاده، از وحشت‌هایی که سراغش میاد، کابوس‌ها حرف زده. حقم داره، خب جسد دخترش رو خودش پیدا کرده، اونم تو همچین شرایطی. و هیچ جای تعجبی نداره نحوه مدیریت تحقیقات اولیه پلیس در این کیس باعث شد که یک لایه خیلی دردناکتر اضافه شه به غم و غصه این خانواده. میدونید منظورم اینه، درسته تس کشته شده بود و اونجوری نبودش که حالا اگر چند روز زودتر تحقیقات رو انجام میدادن تس زنده باشه. تس تو همون ساعت‌های اولیه کشته شده بود. اما اگر پلیس درست عمل میکرد، حداقل درد و غم و شاک این خانواده، تراماشون انقدر زیاد نمیشد. این خیلی سخته که شما جسد عزیزت رو خودت توی همچین لوکیشنی پیدا کنی. یعنی اصلا واقعا با کلمات نمیشه توصیفش کرد. من هی مجدد دارم میگم، مدام دارم میگم، چون واقعا اتفاق دردناکیه. اما خب حداقل الان میدونن که قاتل عزیزشون کیه و افتاده زندان و نمیتونه به زنهای دیگه آسیبی برسونه. توی یک مصاحبه دیدم مادر تس میگفت که من خوشحالم که این آدم دیگه توی خیابونا نیست و این مرد
قرار نیست دیگه هیچ وقت به کسی آسیب بزنه و کسی از دستش آسیب ببینه. هیچ وقت. من تمام تلاشمو میکنم تا از این بابت مطمئن شم. منظورش فکر کنم اینه که نذارم حتی آزادی مشروطش رو قبول کنن. در ادامه میگه متاسفانه تس مجبور شد جونش رو بده تا یک هیولا گیر بیفته، اما خوشبختانه ما هیولا رو گیر انداختیم. پیامدهای قتل تس نه تنها باعث غم و غصه وحشتناکی بین مردم شد، بلکه یک موج بزرگ از خشم عمومی رو هم شعله‌ور کرد. پلیس تورنتو تو مرکز این خشم بود obviously. به خاطر نحوه رسیدگی به این پرونده انتقادهای خیلی تندی رو شنید و با انتقادهای خیلی بدی روبرو شد. با وجود اینکه گم شدن تس تقریبا همون موقع گزارش شده بود، با وجود اینکه جسدش فقط 40 متر از آخرین جایی که آخرین بار دیده شده بود فاصله داشت. یعنی میخوام بگم تحقیقات پلیس خیلی راحت میتونست انجام بشه. اونا نتونستن 4 روزی که فرصت داشتن تس رو پیدا کنن تا اینکه مادر خود تس مجبور شد بچه‌اش رو پیدا کنه. این واقعیت که جسدش با وجود اینکه توی منطقه کاملا توی چشم بود برای 4 روز پیدا نشد، همونجوری رها افتاده بود توی سرما، واقعا غیر حرفه‌ای و حال به هم زدن از سمت پلیس یک شهر، اونم یک شهری مثل تورنتو. مردم توی همون محل و راه پله‌ای که جسد تس پیدا شده بود جمع شدن، کلی گل و شمع گذاشتن روی راه پله‌ها، براش مراسم یاد بود گرفتن و با بالا گرفتن موج انتقادها از پلیس تورنتو یک بازنگری داخلی در مورد نحوه رسیدگی خودشون به این پرونده رو شروع کردن و همینطور پرونده‌های دیگه. مقامات اومدن در نهایت جلوی مردم اعتراف کردن که آره واقعا کوتاهی انجام داده بودن توی این قضیه. به طور عمومی از خانواده تس عذرخواهی کردن، اما خب دیگه کار از کار گذشته و این کیس بیشتر از همه زنان رو ترسوند و ناراحت کرد، به خاطر اینکه زنان اینجوری بودن که ما احساس امنیت نمی‌کنیم هیچ جوره، حتی از سمت پلیس که خب حقم داشتن و دارن و داریم. این پرونده هم مثل خیلی از کیس های دیگه با مرگ تس باعث شد که تبدیل شه به یک فریادی برای امن‌تر کردن فضاهای عمومی، واکنش بهتر پلیس و آگاهی بیشتر درباره violence against women. اما قبل از اینکه پرونده رو ببندیم، مثل روالی که همیشه در این چنل داریم و چند لحظه چند ثانیه راجع به قربانی هامون صحبت میکنیم، بیایید یاد و خاطره قربانی امروز رو هم زنده نگه داریم. این اپیزود با احترام تقدیم میشه به یاد و خاطره تس و خانواده‌اش برای تلاش پرقدرتشون واسه پیدا کردن دخترشون. این کیس امروز کاور شد تا صدای خاموش شده تس و تمام زنهایی باشیم که فقط میخواستن یک مسیر ساده رو توی امنیت تا خونه برن. به امید روزی که خیابونها برای همه آدمها فارغ از جنسیتشون جای امنی باشه و هیچ مادر و پدری مجبور نشن توی تاریکی و سرمای کوچه پس کوچه ها دنبال عزیز دلشون بگردن. یاد تس زنده و گرامی. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. اگر هنوز عضو چنل نشدید خیلی خوشحال میشم که چنل رو سابسکرایب کنید. کلی ویدیوی جنایی از قبل کاور کردیم، میتونید اونها رو هم برید ببینید اگر جدید هستید. اگر قدیمی هم هستید میتونید برید ریواچ کنید، چرا که نه. اگر فراموش کردید در طول کیس، محو تماشا شدید، محو گوش کردن میشن؟ نه، غرق گوش کردن شدید. آره، محو تماشا، غرق گوش کردن شدید و یادتون رفت که لایک کنید. لایک شما خیلی کمک میکنه به چنل. و یه چیز مهم بگم، پرونده هایی که اشخاص قربانی پت دارن داخلش، خیلی برای من میاد تو کامنت سکشن مینویسید که گربه‌اش چی شد، سگش چی شد، نمیدونم مثلا خرگوشش چی شد، پتاش چی شدن. باور کنید من با بچه‌های چنل همیشه این موضوع رو پیگیری میکنیم، همیشه کلی سرچ میکنیم، اما متاسفانه اکثر مواقع رسانه ها هیچ اطلاعاتی از این به جا نمیذارن که اون شخص، حالا چه قاتل چه مقتول، بالاخره خب قاتلی هم که یک جنایتی انجام داده پت داره دیگه، پتش گناهی کرده. کلا افرادی که توی کیس دخیلن بعدها چه اتفاقی برای پتشون افتاد. توی این کیس همیش حرفی از این نزدن که چه اتفاقی برای 2 تا سگ‌های تس افتاده. آیا کسی الان داره از سگ‌هاش مراقبت میکنه؟ وضعیتشون چجوریه؟ واقعا نمیدونم. هیچ جا از این موضوع صحبت نکردم. منم خب نمیتونم بیام من خودم بهتون الکی بگم. تنها اطلاعات مستندی که وجود داره آگهی ترحیم تس بود که توش نوشته بودن که تس از دنیا رفت و سگ‌هاش رو از خودش به جا گذاشت توی دنیا، که خب خیلی قلبمو به درد آورد این بخش. الان نیاز دارم برم چارلیو بغل کنم. کجاست؟ بخش‌های به شدت غم انگیز زیاد داشت این کیس. مثلا این که
تس آدمی بود که همیشه خوبی‌های آدم‌ها رو میدید. آدمی بود که به بقیه هشدار میداد راجع به مردهایی که میتونن خطرناک باشن و خودش در نهایت گرفتار یکی از همین مردهای به شدت دارک و روانی و دیوونه شد. اونم چی؟ برای حداقل بار دوم اون موضوعی که توی ویدیو تعریف کرده بود که یادتون نرفته از سمت اکسش. وقتی به ویدیوهاش نگاه میکنم که چقدر تلاش کرده زنان رو آگاه کنه، چقدر تلاش کرده که برای تغییر جامعه یک صحبتی بکنه، ویدیو محتوا بسازه و اینکه خیلی راحت در رابطه با ترس‌هاش، در رابطه با آسیب‌هایی که دیده بود اومد نشست جلوی دوربین صحبت کرد، واقعا بهش افتخار میکنم. نه جدی میگم، واقعا قابل احترامه. قطعا خیلی از شماهایی که دارید الان این ویدیو رو میبینید این خشونت‌ها رو، این تعرض‌ها رو تجربه کردید به عنوان زن توی زندگیتون. یه سریاتون هم به عنوان مرد از سمت مردهای دیگه که خب این مشکل ما نیست، جامعه‌ایه که خودتون درست کردید، خود مردا باز خودشون ساختن، گریبانگیر خودشون هم میشه و میدونید که صحبت راجع به این چیزها خیلی سخته. یعنی اکثر آدم‌هایی که قربانی هستن و چنین تعرض‌ها و رو متاسفانه تجربه کردن، حتی با اطرافیانشون هم نمیتونن راحت راجبش صحبت کنن، چه برسه به اینکه بشینن دوربین رو بذارن و جلوی دوربین برای یک عالمه مخاطبی که نمیشناسن حرف بزن. نمیدونم، کاش میشد به چیزهای خوشحال کننده تری آخر کیس اشاره کرد، یه مقدار تلخی تمام اتفاقات کیس امروز رو بشوره ببره. فکر میکنم تنها نکته امیدوار کننده اینه که حداقل قاتل تس پیدا شد و افتاده زندان، چون ببینید اکثر قاتل ها پیدا نمیشن. به دنیای ترو کرایم نگاه نکنید. اکثر آدم ها دوست دارن محتوای ترو کرایم رو موقعی بشنون که قاتل پیدا شده، دستگیر شده، حکمش هم معلومه. اما اگر یک سرچ ساده بکنید میبینید که چقدر تعداد پرونده های باز بیشتر از پرونده های حل شده است و این یعنی آدم هایی که جرم انجام میدن و از دست پلیس فرار میکنن تعدادشون خیلی بیشتره و این ترسناکه و آدم پشماش میریزه واقعیت. اما خب حداقل این یکی دستگیر شده، کلن دستگیر شده، افتاده توی زندان، قراره همونجا امیدوارم بپوسه، امیدوارم آزادی مشروطش رو قبول نکنن. یعنی خاک بر سر دولت کانادا اگر آزادی مشروطش رو بعداً قبول کنن. خیلی ممنون که ویدیوی امروز رو تماشا کردید. واقعا از اینکه اینجایید ممنونم. نظراتتون رو حتما برای من بنویسید. خیلی دوست دارم بیام نظراتتون رو بخونم و مثل همیشه با یک ویدیوی جدید دیگه زود میام سراغتون. تا اون موقع خیلی مواظب خودتون و عزیزاتون باشید.